درود به همه دوستان، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیوی دیگه از کانال فکت مک. امروز تو این ویدیو میخوام راجع به وایکینگ ها، جنگجویان و دریانوردان ماجراجوی اسکاندیناوی و سرزمین های سرد اروپا باهاتون صحبت کنم. پس اگر به وایکینگ ها و سبک زندگی اونها و فکت هایی که راجع به اونها وجود داشته علاقه دارید، پیشنهاد میکنم تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. وایکینگ ها جنگجویان و دریانوردان ماجراجویی بودند که از سرزمین های سرد اسکاندیناوی که در شمال اروپا قرار داشت با کشتی های مخصوص خودشون به اروپا حمله می‌کردند و هر جا رو که میتونستن غارت می‌کردند. تاریخ نویسان وایکینگ ها رو دسته از ژرمن ها میدونستند که در کشورهای سوئد و نروژ ساکن شدند. کلمه وایکینگ به معنی دزد دریایی هست و وایکینگ ها از سال 800 تا 1050 میلادی به مدت 250 سال با حمله و غارت به اروپا مشهور شدند. به طوری که تا 250 سال وقتی اروپایی ها اسم وایکینگ ها رو حتی میشنیدن، ترس و وحشت به جونشون میافتاد. وایکینگ های اسکاندیناوی کشتی سازان ماهری بودند و به خاطر همین کشتی هاشون بود که میتونستن به خیلی از جاهای دنیا سفر و حمله بکنن. کشتی های وایکینگ ها به خاطر نوع ساخت منحصر به فردش دو مزیت مهم داشت. اول اینکه در برابر موجهای سنگین دریا استقامت خوبی رو داشت و دو، سرعت بالایی رو داشتن. وایکینگ های اسکاندیناوی به مدت 250 سال به مناطق مختلف اروپا مثل انگلستان حمله می‌کردند و ثروت و غنایم اون کشور رو می‌دزدیدند و همچنین مردا و زنان جوانی که در اون کشور بودن رو برده می‌گرفتند و تجارت و خرید و فروش برده یکی از کارهای اصلی وایکینگ ها بوده. وایکینگ ها مردمی جنگجو، بی‌رحم و خشن بودند و عاشق جنگیدن و نبرد. اونها همیشه سلاح همراه خودشون داشتن و در اکثر مواقع تبر همراهشون بوده. اهالی اسکاندیناوی اغلبشون قدهای بلند و هیکل‌های درشتی داشتن و به همین خاطر هم در نبردها پیروز می‌شدن. وایکینگ ها بیشتر از گوزن شمالی و ماهی استفاده می‌کردند و بیشتر پروتئین مصرف می‌کردند و شاید به خاطر همین قوی و درشت بودند. البته وایکینگ ها کشاورزی هم می‌کردند و کشاورز هم بودند. وایکینگ ها یک نوع آبجو داشتن که مخصوص خودشون بوده و این آبجو از عسل درست می‌شده و این آبجوها رو در این شاخه‌ها می‌ریختن و می‌خوردن. مردهای وایکینگ قامتی بلند همراه با موهای بلند، ریش پرپشت، بدنی با خالکوبی و همیشه تبر به دست و آماده نبرد و جنگ بودند. نظر شما راجع به این جنگجویان و ماجراجویان اسکاندیناوی چی هستش؟ از وایکینگ ها علیرغم جنگجو بودن و ماجراجو بودنشون هیچ اثر مکتوبی نیست. از سبک زندگی اونها مبتنی بر سنت شفاهی و نقل سینه به سینه بوده. یکی از قدیمی ترین دستنوشته ها درباره وایکینگ ها مال یک دیپلمات و مورخ عرب هست به نام احمد ابن فضلان. احمد ابن فضلان به یک قبیله وایکینگ در روسیه میرسه و درباره وایکینگ ها می نویسه: به خدا قسم تا حالا هیکلی ورزیده تر از وایکینگ ها ندیدم. مردانی عضلانی با هیکل های درشت و قد بلند. همشون تبر دارن و وحشی هستن و همین هیکل بزرگشون مهمترین مزیتشون در میدان نبرد و جنگ هست. یکی از نکات جالب راجع به وایکینگ ها این هستش که تعداد ارتش اونها به نسبت ارتش‌های دیگه خیلی کم بود و مزیت و برتری اونها نسبت به ارتش‌های دیگه این بود که هم هیکل درشت و قد بلندی داشتن و هم جنگجویانی بسیار ماهر و خشن بودن. یکی از نکات جالب راجع به وایکینگ ها اینه که اونا 500 سال قبل از کریستوف کلمب، کسی که به عنوان کاشف قاره آمریکا شناخته میشه، وارد آمریکا و کانادا شدن. اونها اول رفتن به ایسلند و بعد به گرینلند و در آخر رسیدن به کانادا و آمریکای شمالی. و نکته جالب دیگه اینجاست که حقوق و جایگاه بالای زنان در وایکینگ ها و حضور اونها در ارتش، هرچند که تعداد اونها در ارتش وایکینگ ها کم بوده، اما زنها اجازه حضور در جنگ ها و جنگیدن برای وایکینگ ها رو داشتن و بر نظر خیلی از تاریخ شناسان حقوق و جایگاه زنان وایکینگی از خیلی از جوامعی که الان در دنیا هست بالاتر بوده.
یکی از تصورات اشتباه درباره وایکینگ‌ها اینه که اونا کلاه‌های شاخدار داشتن. در اصل کلاه‌های شاخدار نمادی از فرهنگ و تصور عامه مردم از وایکینگ هاست و بر اساس چیزی که تاریخ‌شناسا گفتن وایکینگ‌ها کلاه‌های شاخدار رو نداشتن و تا حالا فقط چند کلاه وایکینگ از دوران وایکینگ‌ها پیدا شده که این نشون میده که بسیاری از اونها بدون کلاه می‌جنگیدن و این قضیه کاملا در سریال وایکینگ‌ها قابل مشاهده هست. وایکینگ‌ها دین و خدایان مخصوص خودشون رو هم داشتن. اونها به خدایانی مثل اودین و ثور خدای جنگ اعتقاد داشتن و مثلا اعتقاد داشتن که صدای رعد و برق در آسمان‌ها صدای پتک ثور هست که اونها رو داره میکوبه. اما از سال 1066 میلادی به بعد و با ورود مسیحیت به مناطق اسکاندیناوی خیلی از وایکینگ‌ها مسیحی شدن. اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی منتشر میشن شما اونها رو ببینید. و البته این بهترین حمایت شما از من هست. در ارتش وایکینگ‌ها دیوانگان جنگجویی بودن به اسم برزرکر. برزرکرها به شدت در موقع جنگ‌ها وحشی و خطرناک می‌شدند و همیشه از بهترین سربازهای وایکینگ در ارتش اسکاندیناوی بودند. اونها پوست گرگ یا خرس رو روی سرشون مینداختن و در موقع نبرد و جنگ دیوانه‌وار می‌جنگیدند. قدرت و مهارت جنگیدن برزرکرها به قدری بالا و خوب بود که در نبرد استنفورد بین نیروهای وایکینگ نروژی و سپاه انگلستان روی پل استنفورد یک برزرکر تونست ارتش انگلستان رو به عقب برونه و برای مدت زمان زیادی بتونه وقت بخره تا ارتش وایکینگ ها خودشون رو جمع جور بکنن. در نهایت یکی از نیروهای ارتش انگلیس از زیر پل ضربه‌ای به پای اون میزنه و اون برزرکر کشته میشه. و ارتش وایکینگ ها در این جنگ شکست میخوره و با شکست خوردن وایکینگ ها در نبرد استنفورد بریج یا نبرد پل در انگلستان یکی از نقاط مهمی بود که به دوران وایکینگ ها در انگلستان خاتمه داد. وایکینگ ها در مناطق اسکاندیناوی برای فرار از سرما خونه های طویل و دراز و یک اتاق بزرگ رو درست میکردن که با سقف شیبدار برای فرار از سرما در اون منطقه سرد اسکاندیناوی درست شده بود. در این خونه های طویل و دراز و عجیب وایکینگ ها دور هم دیگه جمع می شدن و معمولا یک میز بزرگ قرار داشت که برای غذا خوردن همه دور اون جمع می شدن و سر اون میز می شستن. شهرت وایکینگ ها اونقدر زیاد بود که امپراتور روم شرقی گروهی از وایکینگ ها رو برای محافظان شخصی خودش انتخاب کرده بود و این بادیگاردها همیشه همراه اون بود. وایکینگ های اسکاندیناوی برای اولین بار به فرماندهی شخصی به نام راگنار لاستبروک به انگلستان حمله کردند و این حمله ها و غارت ها تا سالهای سال ادامه داشت. و بعد از انگلستان وایکینگ ها به کشورهایی در اروپا مثل فرانسه و اسپانیا هم حمله کردند. و در نهایت پایان دوره وایکینگ ها در انگلستان با کشته شدن پادشاه وایکینگ ها به نام هارالد هاردرادا به اتمام رسید. و به طور کلی نظر شما راجع به وایکینگ ها، زندگی و فرهنگ اسکاندیناویشون چی هست؟ البته کشورهای اسکاندیناوی مثل نروژ، سوئد و دانمارک الان جزو بهترین و صلحجوترین کشورهای دنیا هستند برخلاف گذشته و عقبه خشنشون. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اونو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی منتشر میشن شما اونها رو ببینید. و البته این بهترین حمایت شما از من هست. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، فعلا.